به نام خدا. سلام، به اپیزود 78 سلفی کست خوش اومدید. در این قسمت میخواییم راجع به ظرفیت‌ها، استعدادها و به طور کلی ماهیت وجودی مشترک انسان‌ها با دیدگاه‌های مختلف صحبت کنیم. نکته جالب این موضوع اینه که دیدگاه‌های مختلفی که در این باره مطرح شده نشون میده انسان‌ها در هر کجای جهان و در هر دوره و فرهنگی استعدادها و ظرفیت‌های مشترکی دارن که از ماهیت وجودی و حتی شناخت اونها ناشی میشه. در این مورد عالم مثل افلاطون، عالم مثالی سهروردی، صورت معنوی و روحانی زرتشت یعنی فروهرها، ضمیر ناخودآگاه جمعی یونگ یعنی آرکیتایپ‌ها و آنچه عطار و مولانا درباره تو گسترده پنهان یا من ملکوتی بی نهایت مطرح کردن، همگی این شباهت‌ها و اشتراک‌ها رو به خوبی نشون میده. حالا یکی یکی دیدگاه‌های مختلف رو بررسی می‌کنیم تا شباهت وجودی انسان‌ها رو درک کنیم. و یک بار دیگه این جمله‌ای که بارها در اپیزودهای مختلف سلفی کست من تکرار کردم، یعنی ما به هم متصلیم، رو بهتر درک کنیم. افلاطون معتقد بود هر چیزی که در این عالم ما وجودش رو درک می‌کنیم، اصل و حقیقتش در عالم دیگه‌ای به اسم عالم مثل و هر چیزی که ما می‌بینیم یا درک می‌کنیم در این دنیا نسخه بدلی یا بازنمودهای اون حقایقه. اون برای درک بهتر این موضوع از تمثیل مشهور غار افلاطون استفاده می‌کنه و میگه انسان‌ها در دهانه غاری ایستادن و سایه‌هایی رو روی دیوار این غار می‌بینن. حالا اگه بخوان که حقیقت این سایه ها رو ببینن، باید برگردن و رو به منبع نور کنن تا اصل اون چیزهایی که سایه انداختن بر دیوار رو ببینن. بنابراین از نظر افلاطون دو عالم وجود داره، یکی عالم حقایق و دیگری عالم سایه ها و مجازها که بازنمودهای اون عالمه. سهروردی عارف و فیلسوف مسلمان معتقده که سه عالم وجود داره، عالم ملک یا عالم حس که در اون صورت و ماده وجود دارن، عالم ملکوت یا عالم نفوس یا عالم مثال که در اون صورت‌های بدون ماده وجود دارن، و عالم جبروت یا عالم عقول که در اون نه صورت وجود داره نه ماده، بلکه صورت‌های مثالی وجود دارن. با بررسی این دو دیدگاه متوجه میشیم که هم افلاطون و هم سهروردی معتقد به دنیای جز دنیای محسوسات هستند که اصل هر چیزی اونجاست. فقط سهروردی عالم عقول که در اون نه صورت و نه ماده وجود داره رو به این دو عالم اضافه میکنه. زرتشت پیشوای دینی و فیلسوف ایرانی بود که اعتقاد داشت علاوه بر عالم گیتیک مثل عالم حس که در اون صورت و ماده وجود دارن و عالم منوک جایگاه ایزدان مثل عالم عقول که نه صورت وجود داره و نه ماده، عالم فروهرها یا فروشی وجود داره که مثل عالم مثل افلاطون و عالم مثال سهروردی هستش. افلاطون، سهروردی، زرتشت و عرفا و فیلسوفان دیگری معتقد به دنیایی بیرون از خیشتن و خارج از عالم واقع در حواس بودند. اما یونگ، عطار و مولانا همین عالم رو در درون خودشون جستجو می‌کردند. عالم مثل افلاطون و عالم مثال سهروردی و عالم فروهرهای زرتشت عالمی شخصی و متعلق به فرد نیست، بلکه تعلق به همه انسان‌ها دارن و میشه به سبب تقدم اون در عالم محسوس اون رو منشأ تمام وقایع و حتی سرگذشت و رفتار همه آدمیان دونست. در واقع هر آدمی سرنوشت از پیش مقدر و معلوم شده خودش رو در عالم مثال، در عالم حس از سر میگذرونه و اونچه از سر میگذرونه و نتیجه اندیشه ها و نیت های اون در اونجا به صورتی مناسب تجسد پیدا میکنه و عالم نفس شخص رو میسازه. بنابراین اون عالم مثل اصل و جوهر این عالمه و این عالم عرضیه که وجودش قائم به اونه. ضمیر ناآگاه جمعی یونگ که اون رو عمیق‌ترین لایه روان آدمی میدونه، از بسیاری جهات شبیه همین جهان مثالی یا عالم مثل افلاطون و عالم فروهرهای زرتشته، با این تفاوت که از بیرون به درون آورده شده. یعنی اون چه که افلاطون، سهروردی و زرتشت میگفتن بیرون از انسان هستش و در عالم کبیر هستش، یونگ، عطار و مولانا میگن در خود انسانه. یونگ برای روان آدمی قائل به سه بخشه: بخش آگاه، بخش ناآگاه و بخش ناآگاه جمعی. بخش ناآگاه و ناآگاه جمعی رو روی هم رفته میشه برابر عالم مثال سهروردی دونست و عالم مثل افلاطون و عالم فروهرهای زرتشت. یونگ در مورد تفاوت ضمیر ناآگاه جمعی با ضمیر ناآگاه میگه برعکس روان فردی، روان جمعی مضمونها و شیوه هایی از رفتار رو داره که کم و بیش در هر جا و در تمام افراد یکسانه و
بنابراین ناگاه یا روان جمعی یک زیرلایه روانی عمومی از یک طبیعت مافوق شخصی رو تشکیل میده که در هر یک از ما انسانها حضور داره و مضامینی که در ناگاه جمعی وجود دارن ما به اسم آرکیتایپ ها یا کهن الگوها میشناسیمشون. در تفکر عطار و مولانا هم ما قبل از یونگ سخنانی رو میبینیم که از جهاتی یادآور نظر یونگ درباره ناخودآگاه جمعیه. عطار از تویی که جمله توهاست سخن میگه. چنین گفت آن بزرگ کار دیده که بود و نیک و بد بسیار دیده، که خالق هرچه را داده است هستی، چه پیش و پس چه بالا و چه پستی، همه بنمایدت روشن چو خورشید، چنان کان جمله میبینی تو جاوید، ولی مویی به تو ننماید از تو، تویی تو نهان میباید از تو، اگر چشم تو بر روی تو افتاد، ز عشق تو براید از تو فریاد. این تو همون سیمرغیه که سیمرغ پس از تلاش و کوششی حماسی به او میرسند و سرانجام خود رو در او و او رو در خود میبینند. رسیدن به این مقام و ادراک این راز که تو جمله چیزها هستی، عروج به مقام الهی و شعور یافتن به عظمت هستی انسانه. هرگه که شود روشن بر تو که توی جمله، فریاد اناالحق زن در عالم انسانی. عطار ز راه خود برخیز که تا بینی، خود راز خودی برهان که از خیش تو پنهانی. این توی پنهان تو همون گنج پنهان درون تو و ناخودآگاه جمعی یونگه. در اشعار مولانا هم میشه شباهت‌هایی با عالم مثل افلاطون پیدا کرد. درست مثل این ابیات: مرغ بر بالا پران و سایه‌اش، می‌دود بر خاک پران مرغ وش. ابلهی صیاد آن سایه شود، می‌دود چندان که بی‌مایه شود. بی‌خبر کان عکس آن مرغ هواست، بی‌خبر که اصل آن سایه کجاست. تیر اندازد به سوی سایه او، ترکشش خالی شود بی گفتگو. ترکش عمرش تهی شد عمر رفت، از دویدن در شکار سایه تفت. در این تمثیل مرغی که در بالا میپره مثل عالم مثل و حقایق معنوی و کلی موجودات زمینیه و سایه اون بر زمین یادآور عالم محسوس و موجودات مجازیه و صیاد مظهر کسانیه که شیفته مجاز و سایه شدن و از حقیقت باز موندن. مولانا در جای دیگه درباره دل و اینکه همه حقایق اشیا در اون نهفته و جهان و اشیاء اون مثل عکس اون حقایق در آب روان و مانند سایه و خیال اون حقایقاً به گونه ای سخن میگه که دل در جای عالم مثل و ناخودآگاه جمعی یونگ که اون رو مکان آرکیتایپ ها و تفسیری از عالم مثل میدونه قرار میگیره. صوفی در باغ از بحر گشاد، صوفیانه روی بر زانو نهاد. پس فرو رفت او به خود اندر نغول، شد ملول از صورت حالش فضول. که چه خسبی خیز و اندر رز نگر، این درختان بین و آثار خزر. قول حق بشنو که گفت است انظرو، سوی این آثار رحمت آر رو. گفت آثارش دل است ای بلهوس، آن برون آثار آثار است و بس. باغها و سبزه ها در عین جان، بر برون عکسش چو در آب روان. آن خیال باغ باشد اندر آب، که کند از لطف آبان استراب. باغها و میوه ها اندر دل است، عکس لطف آن بر این آب و گل است. مولانا با این اشعار میخواد بگه که حقیقت همه چیز در دل انسانه و هر چه که در عالم ما میبینیم و حسش میکنیم سایه هاییه که حقایقش در دل خود انسان وجود دارن. چنین استنباطی از جهان علمی و تجربی و حتی عقلانی نیست. از طریق داشتن ذهنیتی دینی و تجربه روحانی و شهودیه که میشه استنباطی از این دست از جهان و انسان به دست آورد. وقتی ما این اندیشه ها رو کنار هم دیگه بگذاریم، میفهمیم که دنیایی وجود داره که در اون همه ما انسان ها یک اصل مشترک داریم و میتونیم بگیم که ما به هم دیگه متصلیم. و اصل وجود ما در اون جهانه که وجود داره. حالا یا به قول مولانا، عطار و یونگ، این عالم در وجود خود انسان‌ها هست و یا به قول افلاطون، سهروردی و زرتشت، در عالمی بیرون از انسان قرار داره. اما هرچه هست، اصل به هم پیوسته ما و اصل مشترک همه ما انسان‌هاست که تمام چیزهایی که ما در این دنیا درکشون می‌کنیم، سایه‌ها و بازنمودهای اون حقیقت اصلیه.
بسیار خوب دوستان، این اپیزود هم به پایان رسید. امیدوارم که این اپیزود براتون مفید باشه و شاید این اپیزودها در ترم چهارم سلفی کست یک مقداری سخت‌تر و سنگین‌تر از اپیزودهای ترم‌های قبل باشه. برای همین ازتون میخوام که اگر جایی رو متوجه نشدید چندین بار ببینید و اگر سوالی داشتید هم از طریق راه‌های ارتباطی از ما بپرسید. تا اپیزود بعدی، خدایا رو نگهدار شما.